حسن و حسین. در جایی که حدیث کسا خونده میشه خمسه طیبه حضور پیدا میکنن، 5 تن حضور پیدا میکنن، جای مقدسی است اونجا و واسه همین هم هست که رحمت نازل میشه. حدیث کسا فوق العاده است. اگه کسی گرهی به کارش افتاده، بی برکتی تو کارش هستش، حدیث کسا بخونه، به خصوص اگه میتونه تو جمع باشه، چند نفری باشن. تکی هم میشه خون، اب نداره، ولی به خصوص جمعی. شما تو خود حدیث کسا تو خودش ببینید اثرش گفته شده که ما ذکر خبرنا فی محفل من محافل اهل الارض و فیه جمع من شیعتنا و محبینا. این حدیث در جایی که جمعی از شیعیان و محبین هستن خوانده نمی شود الا و نزلت علیهم الرحمه، مگر اینکه رحمت برشون نازل میشه و حفت بهم الملائکه، ملائکه میان پایین، ببینید ملائکه حضور پیدا میکنن و یستغفروا الی ان یتفرقوا، ملائکه برای این جمع استغفار میکنن تا وقتی متفرق بشن. خب این محل میشه محل ذکر. من این حدیث رو خیلی جاها خوندم، شاید شما هم کم و بیش شنیدید که امام صادق علیه السلام تو خونش روزه بود، ابو هارون مکفوف روزه خونه امام صادق خون، همه گریه کردن. بعد که تمام شد امام صادق فرمود ابو هارون تعداد ملائکه‌ای که حضور داشتن از تعداد انسان‌هایی که بودن بیشتر بود.